آقای سیدآقا سادات، مدرک لسانسشان را در رشته حقوق قضایی به دست آوردند. مدت 4 سال به حیث استاد در معارف هرات ایفای وظیفه نمودند. 1 سال در دفتر یوناما و مدت 14 سال می شود که مدیر اداری شفاخانه گذره ولایت هرات هستند. شاعر و نویسنده نیز هستند. تا کنون 700 سروده آماده چاپ دارند. شما بفرمایین جناب سید آقا سادات. بر اله ها از کوی تو بیرون نشود پای خیالم، نکند فرق به حالم چی برانی چی بخانی، چی به اوجم برسانی چی به خاکم بکشانی. نه من آنم که برنجم، نه تو آنی که برانی. نه من آنم که ز فیض نگهت چشم بپوشم، نه تو آنی که گدا را ننوازی به نگاهی. در اگر باز نگردد نروم باز به جایی، پشت دیوار نشینم چو گدا بر سر راهی. کس به غیر تو نخواهم، چی بخواهی چی نخواهی. باز کن در که جز این خانه مرا نیست پناهی. سپاسگزارم از جناب آقای حمید و خوش آمدید میگویم به مهمانان عزیز برنامه، شاعران و نویسندگان عزیز ما. بسیار سپاسگزارم که برای این برنامه دعوت کردیم. در ارتباط به حاج عبدالله انصاری نکات بسیار مهم در جناب جنس خودشان چی کردن تقدیم دوستان کردن. من میخوایم بعضی از موضوعات فکر کنم برای فرهنگ‌دوستا و برای شعرا و نویسندگان ما، برای کسایی که قلبشان برای هرچی بهتر رشد و باربر شدن زبان و فرهنگ فارسی ما به طبع تا حدود فکر کنم که تازه تر باشه. من میخوام که راجع به شخصیت جناب حاجی صاحب انصار صحبت کنم یا راجع به آثار اینا صحبت کنم. متاسفانه در قسمت شعر اگر خواسته باشیم صحبت داشته باشیم، از جناب پیر ایراد یا حاجی صاحب انصار متاسفانه آثار مدون در قسمت شعر تا هنوز تدوین نشده. شعرهایی که از این بزرگوار وجود داره در لابلای آثار مختلف پیر انصار و من نمیفهمم که چرا در این قسمت دامیری صورت گرفته و تالا به صورت مستقر چاپ نشده. و خوشبختانه قبل از اینکه به این موضوع اشاره کنم، یک موضوع دیگر میخوام بگم که اکثریت فرهنگی ها و ادبا و نویسندگان زبان فارسی معتقد بر این هستند که سنایی غزنوی اولین کسی بوده که تصوف و عرفان داخل شعر فارسی کرده و نظم را آورده. ولی در تحقیقی که صورت گرفته و آن قریب انشاءالله در هرات چاپ می شود، قبل از اینکه سنایی غزنوی این کار کرده باشه، تصوف و عرفان را پیر ایراد وارد زبان و یا نصب کرده و وارد شعر فارسی کرده. خوشبختانه در ایراد یک از اساتید دانشکده دانشگاه ایراد به نام فضل‌الرحمن فقیهی در این خصوص یک اقدام بسیار عالی آغاز کردن و در شرف تکمیل است. یک مجموعه به نام دیوان پیر هرات آماده چاپ کردن
و فکر کنم یک اثر بسیار ماندگار و یک اثر خواهد بود در ارتباط به خواجه عبدالله انصاری که تا به حال به دسترس علاقمندان و به دسترس دوستداران زبان فارسی قرار نگرفته بود. این مجموعه بسیار ارزشمند است. زحمات زیاد جناب استاد فقی متحمل شدند و از بابلای آثار خود پیر ایراد و آثار دیگر بزرگان ایراد و بزرگان زبان فارسی چی به ایران بودن، چی به تاجیکستان بودن، چی به افغانستان بودن، یک تحلیل بسیار وسیع و گسترده اینا انجام دادن که قابل قدره. یک کتاب را آماده کردن که در حدود 500 صفحه است و 100 صفحه ابتدایی از این مقدمه است راجع به شخصیت و آثار و اشعار پیر ایران. و یک اقدام دیگر ارزشمنده که جناب استاد فقیه انجام دادن این است که در امی اواخر، در امی سالهای اخیر اینا 14 مقاله در خصوص شخصیت و آثار و تمام ویژگی های خواجه عبدالله انصاری اینا نوشته کردن و از طریق دانشگاه مختلف افغانستان به نشر رسیده. تصمیم من این بوده که این 14 مقاله در یک مجموعه به نشر برسه، اینا آماده میشه و به یکی از انتشارات ایران صحبت میشه و متاسفانه دولت ایران برابر بعضی از ملحوظات اجازه چاپ به این 14 مقاله در یک اثر نمیده و وقت ناشر میخواه چی کن نویسنده میخواه که علت پرسان کنه میگن که بعضی موضوعات اگر که تو حذف کنی ما اجازه چاپ به ایران میده. متاسفانه اشعار زیادی بوده، سرودهای زیادی بوده، در آثار دیگر بزرگان ما میبینیم که گفته شده که پیر ایراد 3 دیوان دارن که متاسفانه اینها در دسترس نیست. اشعار پیر ایراد یا این که نابود شده و یا این که تعریف شده و یا متاسفانه سرقت ادبی شده و کسای اینا به نام کس دیگر یا به نام خود پخش کرده. و میخوام اگر اجازه شما باشه در این قسمت یک از سرودا خود خود تقدیم دوستا کنم، تقدیم بیننده و تقدیم مهمانای برنامه کنم. جناب انجینر سید بفرمایید. من که خوشگیدم بهاران را بگو حالا چی سود، من که خشکیدم بهاران را بگو حالا چی سود، پیش از این کس پا بیفتم کاش باران می نمود. نیمه جان را کی توان با قطره آب تازه کرد، کی توان بر آه سرد وانگه شادی فزود. در فراق قطر آب زار حیران بودم، ناله های زار ما را این بهاران کی شنود. ابر بارانش ندارد بهر ما اکنون ثمر، ابر باران را بگو حالا رود با این وجود. من که از پایم فتادم این بهاران را بگو، من که از پایم فتادم این بهاران را بگو، بر کویر خشک من از بحر چی کردی ورود. من که خشکیدم در این صحرای آتشبار غم، بر مزار این جنازه کی توان ساز سرود. چشم سادات از تو هرگز بهر خود لطف ندید، دودمانش را زدی آتش و دادی دست دود. من میخوام به علاقمندای پیر ایراد یا خواجه عبدالله انصاری، کسایی که به ایراد آمدند خود دیدند
و او کسایی که نیاوردن میخوان به اونا بگم که مقبره خواجه عبدالله انصاری حدوداً در حاشیه شهر هرات که از مرکز شهر تقریباً 8 الی 10 کیلومتر فاصله داره و یک جای بسیار باصفا و یک جای بسیار متبرک است که روزانه صدها نفر از صوفیان و از عارفا و از عاشقا و از مردم عام از اینجا دیدن میکنن. خیلی شبها مراسم شب زنده‌داری به این خانقا برگزار میشه و حلقات صوفی یا همو به قول ما ایراتی ها نفهم دوستان اگه به افغانستان چی بگم حلقه جر برگزار میشه و یک فضای بسیار دلنشین و آرام بخشه که همه روزه یک عده زیاد از مردم از طیف‌های مختلف جامعه به طرف خواه بکشانه. من دوتا سروده دارم پیش خواهم یک تقدیم شما میکنم، ببخشید که اگر زیاد وقت برنامه گرفتم و مخاطب این سروده ما همی دوستای خارجی مانند، همی دوستایی که اونایی که با افغانستان صادق بودن، اگر بودن خیر ببینم دستشان درد نکنه، و اونایی که نبودن و هر روز مشکلات کشور ما متاسفانه بیشتر میشه و همه روزه جگرخوری های ما مردم زیادتر شده میره، خطاب به همه دوستا هست و بازم بگم خارجی هایی که به ما کمک کردن، صادقانه کمک کردن، اگر کردن که خیلی ببینم. گم شوید از خاک ما، لعنت به این نیرنگتان. گم شوید از خاک ما، لعنت به این نیرنگتان. باغ ما آفت گرید از چهره صدرنگتان. هر زمان بر ما ز فرصتها سخنها گفته اید، مرگ بر گفتار ناموزون و بی آهنگتان. بس تناقض بوده است بر فعل و بر تقریرتان. بس دروغها گفته بر ما از قلوب سنگتان. با هزاران مکر و حیله عهد دوستی بسته اید، با هزاران مکر و حیله عهد دوستی بسته اید. کشت ما را پشت پرده تیرهای تفنگتان. جمع ما را با هزاران فتنه ها کرده پریش، انجمن آتش گرفت از حیله فرهنگتان. گم شوید ای کافران از شهر مایان، گم شوید لعنت حق بر شما و رهبر الدنگتان. خیلی ناکس بوده اید ای ناکستان روزگار، خیلی ناکس بوده اید ای ناکستان روزگار. ننگلشان بر شما و غیرت بیننگتان. حال دل عالی و شاد است گر که از خاکم روید، سن میهن پاک گردد از وجود منگتان. آرزو باشد به این سادات افغان این زمان، آرزو باشد به این سادات افغان این زمان. تاره ها گردد ز ظلم و کینه خرچنگتان. سپاسگزارم از اینکه من در به این پروگرام دعوت کرد. سپاسگزارم. تشکر از شما آقای سید آقا سادات، واقعا خیلی زیبا و همه جانبه صحبت کردید و خیلی زیبا دکلمه نمودید. ما فیض بردیم، شما سلامت باشید.